یه جایی از مسیر تفریح و تجربه تبدیل میشه به یه چک لیست. یه بار از طرف خودتون، یک بار از طرف دیگران برای ارزیابی شما. من امسال میترسیدم که توی این نقطه حبس شم. از اول تقریبا تو برنامه‌ام بود که سال 2025 سال شلوغی باشه، خیلی شلوغ‌تر از این حرفا و جلوتر، در عین اینکه ذوق داشتم از تصور اثرهایی که میتونستم تجربه کنم، حتی میترسیدم که نکنه تجربه چیزی رو هدر بدم یا که خراب کنم. هیچی طبق برنامه‌ام پیش نرفت اونجور که میخواستم و چقدر خوب که این اتفاق افتاد. فکر میکردم اگه تمام توجهم رو به چیزی ندم حتما برخورد درستی با اون چیز نداشتم. بحث اینه علاقه، عشق، تجربه یه لحظه و همه اینا به نوع به خصوصی توجه کردن خلاصه نمیشه و رها کردن خیلی چیزها راه بازگشت بود. نه بی‌نقص، نه کامل، فقط واقعی. هنوز چیزهایی که تجربه کردم از روی علاقه بوده، نه از روی اجبار، و همین برای من کافیه. چه کلیت یک اثر چه جزئیات چیزی رو هم قطعا این لابل از دست دادم، این اشکالی نداره و بخشی از تجربه است. 2025 تموم شد و من اومدم که راجع به اثرهایی که تجربه کردم صحبت کنم. توی این ویدیو من با یک فیلتر خیلی شدید اثرهای مورد علاقه‌ام رو سوا کردم تا راجع بهشون صحبت کنم و چند خطی بنویسم. نه اینکه باز تعریفشون کنم، اما توی یک جمله‌ای قرارشون بدم که شاید یک رفلکشنی از اون تجربه و مسیری که طی کردم باشه. اثرهایی که جا میمونن یا راجبشون صحبت نمی کنم اثرهای بدی نیستن حتما. حتی ممکنه بعضیشون رو خیلی دوست داشته باشم و کلی کلنجار رفته باشم که چرا تو این لیست نیستن. اما وقتی این ویدیوهای فصلی رو درست میکنم، بحث بهترین ها نیست، بحث شخصی ترین هاست. به جای اینکه راجع به تک تک اثرهایی که دوست داشتم صحبت کنم و یه پراکندگی رو ایجاد کنم، ترجیح میدم یک روایت رو داشته باشم. یه روایتی که حتی بر خودم هم جذاب باشه. بعدن اگه دیدم که اثری تو لیستم اصلا نیست، چرا اینو نذاشته بودم؟ و این کاملا ممکنه و پیش اومده که نظرم نسبت به این چیزها عوض شده باشه و مسئله اینه که به دست آوردن تعادل همیشه سخته، اما برام مهم اینه که حداقل صادقانه باشه و مهم، اما نه مقدس. پیشنهاد میکنم ویدیو بهترین های پاییز 2025 رو ببینید اگه دغدغه‌مندی من نسبت به این لیست ها براتون جذابیتی داره به هر نحوی. نیم ساعت اولش فقط شکلیه که من این لیست رو در میارم و صحبت میکنم راجع به یک سری مسائل، اما مستقیم بریم سراغ اثرهایی که میخوام راجبشون صحبت کنم. این بار هم شاید به نحوی دیگه، یا شاید فکر میکنم که به نحوی دیگه دارم راجبشون مینویسم. اول بریم سراغ مدیوم ویدیو گیم. Are you afraid? سایلنت هیل صرفا یک بازی نیست، یک آینه است. یک آینه از ترس های خودتون. فرانچایزی که با هر اینسترومنت خودش، از المانهای داستانی گرفته تا ویژوال و صدا، مغز و قلب شما رو با دقت درگیر میکنه. هرج و مرجی راه میندازه که تصادفی نیست و نتیجه تنش یک ارکستراست که شاید شما درش صرفا یک اینسترومنت دیگه هستید. سایلنت هیل فراتر از یک اثر ترسناک ساده میره و نمیتونستم انتخاب کنم راجع به کدوم نسخه بیشتر صحبت کنم و ترجیح دادم کل فرانچایز رو توی یک جمله قرار بدم که قبلا هم پیش اومده که آقا اثرهای کورساوا رو برفرض بخوام لیست کنم، کل ویدیو میشه ایشون. پس همشون رو یک جا توی این ویدیو میگم تا زمانی که فرصت بشه و بتونم تک تک راجع بهشون صحبت کنم و ویدیو بدم. Outer Wilds یکی از فراموش نشدنی ترین اثرهایی که تجربه کردم. راجع بهش کم صحبت نکردم تا همینجا هم، اما هنوز دست و پا میزنم تا بتونم جذابیتش رو تو کلمات بچینم، یا باید تحمل کنم که چطور تعریفش کنم، تو چه ساختاری قرارش بدم که تجربهش برای هیچ کسی خراب نشه. به معنای واقعی بهترین اثری که نمیشه راجع بهش صحبت کرد. Outer Wilds از کلمات فراتر میره و تبدیل به سولار سیستمی میشه که کنجکاوی، زیبایی، حماقت، ترس و همه چی باید درش تجربه بشه، نه تعریف. پارسال که ویدئوی بهترین های 40-44 رو درست کردم و حالت داستانی داشت تا صرفاً تکرار حرف نباشه، فکر میکردم امسال هم همون کارو بکنم، خیلی بهتر. شاید انیمیشنی بدم، شاید مانگا، حتی اگه که پاورپوینت بهتر از این حالتیه که
الان اینجا هستم. در هر صورت اینجام متوجه نسبت به مسئولیت وزن کلماتم و نهایت تلاشی که میتونم بکنم در حال حاضر برای تعریف این آثار و این تجربه ها. در نهایت من هر چی بگم و هر طور بگم تجربه خودم نه انکار میشه نه حذف، امیدوارانه. ولی به اشتراک گذاشتن این چیزها با شما نه تنها ارزش خاص خودش رو داره همیشه، بلکه من رو توی یک دغدغه‌مندی میذاره که بعضا تنها فشارش رو از رو دوشم خود شما برمیدارید، شاید حتی بدون اینکه متوجه بشید. دمتون گرم که امسال به هر نحوی حضور داشتید و حتی اگه تو پوسته خودش به چشم نیاد، توی اون عمق خودش به هر نحوی که بوده کمک بسیاری کردید. این مسیر رو معنیدارتر و حتی راحتتر کردید و سپاسگزارم که این فرصت رو دادید من اینقدر آزمون و خطا کنم و نه تنها زمان بلکه تجربه‌ای که داشتم رو با هم به اشتراک بذاریم. Sarcasm. کسلوانیا سمفونی آف دی نایت به معنای واقعی یک سمفونی زیباست، به زیبایی شب، جایی که چشمام برق میزنه به رنگ ستاره هایی که به ساکتی اونجا نشستن و به دنبال پیدا شدنن. هر گوشه و لحظه به بهترین نحو کامپوز شدن و میشه به راحتی در اون زیباییش غرق شد. باشه که توانایی عشق ورزیدن رو از دست ندیم، به خاطر اینکه انسان چیست بدون عشق. For what profit is it to a man if he gains the world and loses his own soul? Matthew 16:26, I believe. آیا به اندازه کافی برای همچین اثر کلاسیک و مهمی نوشتم؟ آیا اصلا میتونم بنویسم؟ گاهی به صورت گذری حس میکنم باید از همون اول شروع کنم، از کتاب‌های کلاس اول و کم کم دوباره جلو بیام. به این دلیل که نه تنها صرفا رد کردم یا نادیده گرفتم، شاید درست نفهمیدم. همیشه کلمات کافی برای بیان چیزی که میخوام رو ندارم و حس میکنم کلمات اصلا کافی نیستن. مهم نیست چقدر وقت بذارم، میخوام که بخشی از وجودم رو بکنم و تو نوشته هام یا ویدیو بذارم تا کسی بتونه اون رو برداره، حس و لمسش کنه. و یه دنیای سایبرپانکی هم کمک نمیکنه به این مسئله، به خاطر اینکه قرار نیست صرفا حافظه یا اطلاعات جابجا بشن. بحث روحه، بحث جادوی این چیزاست که بعضا من رو به وجد میاره و سپاسگزار از اینکه زندگی میکنم تا بتونم این اثرها رو تجربه کنم با هر شرایطی که هست. هر چقدر که می‌نویسم شاید فکر کنم که هیچ وقت تو مسیر درستی قرار نمیگیرم، اما با این حال وقتی می‌نویسم یک آرامش خاطری دارم، یک باری از دوشم برداشته میشه. مهم نیست 2 خط بنویسم یا 2 صفحه، مهم این از درگیری‌های ذهنیم رد شدم و دستم رو کیبورد گذاشتم و شروع کردم به نوشتن. همین تلاش، این act of trying، همین امتحان کردن آرامش دهنده است و امیدوارانه که کافی. موقعی که داشتم این متن‌ها رو می‌نوشتم فکر به این که چقدر باید راجع به یک اثر صحبت کرد، چطور باید ازش تعریف کرد باعث شد این بخش رو بنویسم. و چیزی که بر خودم یادداشت کردم اینه که امیدوارانه میدونم که هر چقدر که به نظر بیاد کافی نیست، در عین حال کامل ترینه. چه 1 خط بنویسم، چه 10 خط، چه راجع به اون مکانیک‌ها صحبت بکنم، چه نکنم و اون اثر شاید شکل دیگه‌ای من رو به چالش بکشه که بخوام راجعش بنویسم، اما حداقل فعلا کافیه. از لابلای مه‌ها تا الان رد شدیم، خواستیم بار دیگه طعم عشق رو با همون یار بکشیم و نتونستیم رها کنیم. اما رها کردیم این وحشت‌ها و زیبایی‌های درون ذهنی رو و با قلعه‌ای که درش دراکولایی باشه هم حالا وقت گذروندیم، اما وقتش بود که یک بار هم به ماه پرواز کنیم. تودمون بازی خاصی بود و شاید این تمام چیزی باشه که میشه نسبت بهش گفت.
من به اسپویل اهمیت میدم و معمولا وقتی دوستام چیزی به من پیشنهاد میدن صرفا اسم اثر رو میگن و بس. میدونن که حتما سراغش میرم، اما به محض اینکه چیزی بیشتر بگن شاید نه، یا میدونن که تجربم رو آلترد میکنن. حالا تو د مون رو میدونستم و همه گفته بودن که غمگین ترین اثر فلان بیسار و بهمان، و به طور فوق‌العاده این حرفا هیچ چیزی از تجربه واقعی من کم نکرد. مثل بالا رفتن از یک کوه میموند که تو مسیر یا قبلش ممکنه خیلی راجع بهش برای شما تعریف کرده باشن، ولی تجربه کردن و نوک قله قدم گذاشتن با پای خودتون یک چیز کاملا متفاوته. بایونتا طوفانی وحشتناک از استایل و لذت، یک رقص که متوقف نمیشه و بی‌تعارف و روی پرده است. هر حرکت غیر ممکنی رو هیجان انگیز نشون میده و ظرافت خودش رو هم داره. سلبریشنی از فمینینیتی و به درستی همه چیزش رو اجرا میکنه. تو پوسته خودش ممکنه خیلی بد باهاش تا کنن و به نظر خودش رو بد جلوه بده، اما تو عمق خودش حتی اعتراض و مدرکیه نسبت به شرایط موجود. بایونتا یک نماد، یک الگو برای دنبال کردن، اثریه که نیازی به تعارف نداره تا مسیرش رو دنبال کنه، چیزی برای مخفی کردن نداره و با اعتماد به نفس میشه دوستش داشت. با حسی جادویی باعث میشه هم حس قدرتمندی داشته باشید و خوب، هم بخندید و احمقانه با چیزها برخورد کنید، یا حتی شگفت زده بشید و عمق چیزها براتون تأملی بشه که یک دغدغه‌مندی رو نسبت بهش داشته باشید. بایونتا یک آدرنالین راش ساده نیست که رد بشه بره، دست شما رو میگیره، باهاتون میرقصه و یادتون میندازه چقدر سرگرم کننده است که بعضی موقع‌ها تو برچسب بقیه شاید آدم مسخره باشه، تو اون پوسته احمقانه باشن چیزها، اما توقف ناپذیر باشه. I could have made something you would have liked. از لحظه‌ای که این اثر رو انتخاب کردم راجع بهش صحبت کنم و براش بنویسم برام عجیبه. اینطوری هم که خودم رو گول که نمیزنم، اشتباه نمیکنم، ترجیح نمیدم یه اثر دیگر رو انتخاب کنم، اما خب Getting Over It مسخره است، حداقل در نگاه اول مسخره است، اما هر شروع دوباره، هر افتادن حس به خصوصی تو خودش داره، حسی که تکراری نیست و درسی هم میده. در رابطه با بردن نیست حتما، یا جلو رفتن، شاید با حوصله، ناامیدی، یا اصلا هر معنایی که شما بهش میدید. در کل که معمول نیست و من چند سال پیش که سراغش رفتم فکر میکردم یک کارخونه و ماشین کانتنت فارم و ریج بیته، یه خستگی تموم نشدنی، یک احساس پرفورمتیو. اما بعد مدت‌ها فهمیدم همونطور با این اثر برخورد کردم که نمیخواستم خیلی با استنلی پارابل برخورد کنن. Getting Over It رو تو خیلی قالب ها میشه قرارش داد که راجب چیه. شاید راجب خندیدن به خودتونه و دوست داشتنی بودن این مسئله، اما مهم اینه که بالاخره I got over it. راجب نیر اتوماتا نمیخواستم مثلا بنویسم و صحبت کنم چون فعلا بازی رو تموم نکردم، البته وابسته به اینکه تموم کردن رو چطور تعریف کنیم. فقط اندینگ A رو گرفتم و B که خب ترجیح میدم الان یکی دو دور رپلیکنت رو برم و بعد دوباره اتوماتا رو تمام کنم، یا از اول یا در ادامه این مسیر و بعداً بیشتر راجع بهش صحبت کنم. اما هنوز جای خودش رو بین اثرهای مورد علاقه سال خودم داره. هنوز اگه بگیم هیچ اندینگ و مسیری بعد از A وجود نداره و حتی نسخه دیگه‌ای، نه درکنگاردی هست نه رپلیکنتی، فقط اتوماتاست، هنوز هم شاید که بشه گفت جای خودش رو بین پروفاوند ترین بازی ها باز میکنه. ادبی، شاعرانه و لایه بندی شده، گول زننده، به نظر ساده اما عمیق هر لحظه. یک دیالوگ رو شما ردی میذاره که تا مدت ها درگیرتون میکنه و به تفکر میبرتتون. در عین این که میخواد به شما آرامش خاطری ظاهری بده و شاید حتی این کار رو هم بکنه،
شما رو وادار میکنه که از فضای امنتون بیرون بیاید و بیشتر بفهمید. هرچقدر هم که غم و تراژدی در کنش شما باشه، بیشتر بفهمید، بیشتر حس کنید این رد عمیق شیرین و تلخی که رو شما ثبت شده رو. ابسولوسیا. و این بود از مدیوم ویدیو گیم. تو ذهنم هست برای این ویدیو به خصوص به جای اینکه آنربل منشن به خصوصی داشته باشیم، لیست اثرهایی که تجربه کردم رو بیارم روی صفحه و در حد یک خط یا چند کلمه کوتاه راجع به بعضیاشون دوباره چیزی بگم. حالا ببینیم که چه می شود. و اگر به هر نحوی تا الان فرصتی پیدا نکردم و فضایی نذاشتم که اثرهایی که تجربه کردم رو صفحه بذارم و ببینید، احتمالاً الان گوشه صفحه دارید میبینید. And everyone of that age vanishes into nothingness. البته یک اثری اینجا جا افتاد، یک نامه‌ای که باز نشده بود، یک نامه‌ای که شاید کنار گذاشته شده بود یا قرار بود باز نشه. Expedition 33 هم بنا به دلایل مشخصی راجبش با خودم کلنجار رفتم. خیلی به خاطر کوچیک بودن اون مسئله دارن توجیه میکنن، خیلی حس خیانت بهشون داده و حالا به خاطر همون استفاده کوچیک از هر چیزی که هست شک و شبهه نسبت به خیلی چیزها برشون داشته. اما همه اینها به کنار، چیزی تجربه زیستی من رو انکار نمیکنه و هر حسی که الان دارم به اون تجربه زیستی غلبه نکرده. و تو همون تجربه زیستی خودم با اثر تو همون چند روز اول ریلیز هم اونجا هم کم گیر و گور نداشتم، اما در این حال همون حرفا رو تکرار میکنم. اکسپدیشن 33 یک نامه عاشقانه است، یک نامه عاشقانه‌ای که با تمام حس‌های درونش در هر حالتی با هر جمله‌ای خلاصه میشه به یک تراژدی. یک تراژدی که حالاها از ذهنتون فراموش نمیشه، با ظرافت و شکننده است ولی فراموش نشدنی. از اونجا که توی لیست تجربه ها بورد گیم رو هم از این بعد داریم و من اتفاقا بین بورد گیم هایی که زدم بورد گیم مورد علاقه داشتم، دوست دارم اشاره کنم به سری بورد گیم های آنمچد. سادگی و کانسپتش شما رو جذب میکنه، اما اون خلاقیت یا اینکه باحاله، زیرکانه است چقدر، شما رو نگه میداره. فیزیکالش رو هم خریدم و الان دارم و فکر میکنم دیگه از اون بورد گیم هایی شده برای من حداقل که بین این چیزایی بازی کردم و دارم، این رو همیشه میخوام همراه خودم داشته باشم. شاید اونقدر بازی نکردم که همچین حسی دارم، ولی خوش میگذره و برام فعلا جذاب دیدن اون واکنش اولی افراد به بازی، چون خودم هم ترجیح میدادم که تو بازی کارت دستم بیاد و در لحظه ببینم قابلیتش چیه، که باعث سورپرایز هم میشد که ایو that's cool. و جدای از اون اصلا کانسپتی که بازی داره، شکلی که خودش رو طراحی کرده، عملکرد کارت ها و جذابیتی که به کل داره، من هم الان با خانواده بازی کردم، هم با دوست و غریبه و آشنا و هر کیو که پیدا کردم گفتم بیا یه دست این بورد گیم رو بزنیم. با اینکه الان 5 6 تا بورد گیم دیگه هم دارم، آن مچ یکی از بازی‌هایی که یکی از بورد گیم هایی که برای من جذابیت خودش رو به خصوص امسال پیدا کرد و دلیل این که حالا به خصوص برام مطرح بود که به یک بورد گیم حداقل اشاره کنم اینه که یک علاقه‌ای من همیشه داشتم و این حرف‌ها رو بارها تکرار کردم، احتمالاً اون کسی که دنبال می‌کنید میدونید، به کالکت کردن و بورد گیم و یک سری چیزای گیک و اینجور چیزها داشتم، ولی همیشه یک فاصله‌ای گرفتم یا اینطوری بوده که خب تاس دیندی دارم ولی یک دست هم دیندی بازی نکردم، نمیدونم چرا، حتی علاقه ای ندارم که سشن هایی که بچه ها میذارن اون سطح از کامیتمنت و تایم رو بدم به دیندی بازی کردن، بعدم نمیاد بازی کنم. ولی این بورد گیمر رو حداقل این فرصت رو دارم و اونقدر چیزی نیستش که دسترس ناپذیر باشه، تا یه حدی شاید چرا، ولی هنوز اون جذابیت و اهمیت خودش رو برای من داره
و واقعا آن مچ رو هم دوست داشتم. اینطور نیستش که صرفا برای این بخش رو تعریف کردن ترجیح دادم که یک اثر رو بذارم توی مورد علاقم. توی موزیک به یه ژانر میخوام اشاره کنم تا یه آلبوم و اونم چیزی نیست به جز ویکی، ویژوال کی. کلی وقت باش گذرونم و دیگه کم کم درگیر دراماهاش هم شده بودم که این دراما رو دارم اینجورم که چیکار دارم میکنم با خودم، تو واقعا ولش کنم بخشو. ویژوال کی صرفاً به صدا خلاصه نمیشد، درش حضور، احساس، هویت و تصویر وجود داشت. المان هایی که شکلی با هم برخورد میکردن که چیزی تئاتریکال ازشون در میمد، که هنوز شکننده بود اما با ظرافت و صادق در عین حال. ممکنه بعضن پرصدا و بلند باشه تو پوسته خودش، اما در عمق به شدت شخصی، آسیب پذیر و اکسپرسیوه. چیزی که من رو به خودش مجذوب کرده بود نه شاک ولیو بود، نه صرفاً نگاه. این بود که چطور اجازه میداد آزادانه احساس وجود داشته باشه. درد، زیبایی، خشم، نرمی و لطافت، اینا وجود داشت و اجازه نمیداد خودت رو بیش از حد ساده سازی کنی برای احساس کردن، برای اکسپرس کردن خودت. یک چیز عمیقی نسبت بهش وجود داره که به شکل عجیب و غریب من رو گرفت و باز هم یک تجربه های اهمیت بود که خیلی وقت بود که فقط میخواستم حداقل آتسوشی ساکورای و مالیسو مایزرو رو گوش بدم، ولی بیشتر از اون رفت و اصلا شکلی که فکرش رو نمی کردم باهاش ارتباط برقرار کردم. من یک سری بودهای شاید سیاسی اجتماعی حتی برام داشت که این اشخاص رو دنبال کنم که چی از خودشون ارائه میدن، اما با چیزی طرف شدم که شاعرانه بود. شاید صرفا در همین حد بشه تعریفش کرد و کافی باشه. این وسط لابلای متنم 600 تا عکس تگ شواکه سیف کردم اینجا. What am I doing؟ متن رو تو تلگرام چرا نوشتم؟ نمیدونم چرا تو ورد ننوشتم، چون تیکه تیکه نوشتم. و وارد مدیوم بعدی که سینما و انیمیشن باشه بشیم، همون اول باید به مانستر 2023 اشاره کنم. اثری که به معنای واقعی کلمه شاید بهتر باشه هیچی ازش ندونید. در حد ژانر ببینید چیه، شاید اونقدر تجربتون رو تأثیر نذاره، ولی قطعا مسیرش رو تغییر میده. حداقل بر من که اینطور بود. فیلم به طرز سورپرایز کننده ای ارزش باز تکرار و سینمایی بالایی داره. حوصله میکنه و نه خودش رو بیش از حد توضیح میده، نه نیاز داره توجیه کنه حضورش رو. اجازه میده وزن فیلم آروم آروم رو دوشتون سنگینی کنه، به شکلی که حتی لهتون کنه. شاید اولش با یک نوازشی معمول سراغتون بیاد، یا مثل یک بادی گذرا که بر روی صورتتون میخوره، اما آخرش خودتون رو تو طوفانی پیدا میکنید که شما رو قلاب کرده و چنگ میندازید تا خودتون رو نگه دارید، یا حتی رها میکنید و اجازه میدید که توی این احساسات و این تورنادوی تفکر و قلب و روح و مغز و همه چی غرق شید. مانستر تبدیل میشه به یه آینه برای چیزی بسیار انسانی تر. تبدیل میشه به وزنی سنگین از اندوه و ترسی که مردم دورش میچرخن. حقیقتی رو برملا میکنه از روی واقعی کسی که هیولاست. چی بهتر از این که بعد از مانستر 2023 به اثری مثل سامر هیکارو داید اشاره کنم. از اون اثرهایی که بدون سر و صدا و بدون اینکه متوجه بشید زیر پوستتون میخزه. نگاهی بهتون میکنه که یکم بیش از حد طول میکشه.
ولی آروم به وجود داشتنش ادامه میده. چیزی آشنا تو خودش داره که به نظر غلط میرسه و انکارش میکنیم. چیزی که از سامر هیکارو برای من موند فقط ترس نبود یا یک حس به خصوص. اندوه، عشق، انکار، انکار، انکار و ترس و تفکری که انقدر تو هم حل شدن که جدا کردنشون غیر ممکنه. نمیشه فهمید کجا این موقعیت شروع شده نه کجا قراره تموم بشه. شما رو تو سناریویی پیچیده و هوشمندانه قرار میده که نمیتونید یک نتیجه ساده ازش بگیرید و اگر این کار رو میکنید یک سری چیزها براتون غیر قابل تحمل میشه. این اثر نه آرامشی به شما میده نه پاسخهای مستقیم و ترتمیز. نشون میده بدون اینکه متوجه بشید کنار چیزی زندگی میکنید که نه میدونید وجود داره بعضن نه میخواید وجود داشته باشه و یک جا خیلی سریع این واقعیت به شما غلبه میکنه، فضا رو غیر قابل تحمل میکنه و اونجاست که باید دید که ازش روی برمیگردونید یا که نه و چه برخوردی باهاش دارید. فیلم گاو فقط فیلمی درباره از دست دادن و عزاداری نیست، یک فروپاشی هویتیه، از بین رفتن تنها چیزی که تو رو سر پا نگه داشته. و بیشترین چیزی که منو تحت تاثیر قرار داد خود تراژدی نبود، بلکه این بود چقدر واقعیه و دراماتایز نشده، چیزی رو دیمونایز نمیکنه، چقدر تو لایه‌های خودش مسائل مختلفی رو جا میده و اجازه میده که اجتناب ناپذیر وجود داشته باشه. حقیقت شرایط و احساسات. فیلمی تأمل برانگیز و عمیقاً انسانی که به شدت جا برای صحبت و دغدغه‌مندی داره. همه چی رو دارم اسکیپ میکنم. این اثرها رو دارم بی اهمیت نشون میدم و بی ارزش. ماسمالی دارم میکنم و ویدیو سال رو دارم میبندم. و حالا که رسیدیم به انیمیشن های میازاکی که هی عقب انداخته بودم و چند تاشون رو با هم دیدم و چندین بار هم سراغشون رفتم، همون اثرها رو الان همونا رو هم قراره یک جا ببندم بره. خلاصه میتونم بگم که اثرهای میازاکی صرفاً یک داستان دیگه نیستن، یک دنیاییه که فرصت قدم زدن درش رو داریم، یک دنیایی دعوت کننده، شکننده، با ظرافت و در یک کلمه زنده. چیزی که دوست داشتنیه صرفاً جلوه های بصری نیست، این نقش و نگاه به زندگیه، گاهی نامرتب، گاهی پیچیده اما همیشه زیبا. آثاری که یادآوری میکنن تخیل فرار از واقعیت نیست، بلکه لنزیه برای دیدن جهان و خودمون، حتی که عمیق‌تر. چینسا من ریز آرک چاقوییه که انتظارش رو نداری، در ظاهر پر از اکشن، هرج و مرج و خون، اما تو عمق خودش پر از دلشکستگی، تنش و اون لبه تیزی که ارتباط انسانی باشه، اعتماد و خیانت، خواسته ها و تمام اون چکش هایی که به این آهن ما خورده. حتی اگه بدونید که داستان به کجا میره، اصلا به نظرم قدرتش از دست نمیده. هر تعامل وزنی بیرحم، صمیمی، بامزه و احمقانه داره و حتی فراموش نشدنی و تأمل برانگیز. در مدیوم آخر که کاغذ باشه میخوام دو تا اثر رو بهشون اشاره کنم و پرونده سال 2025 رو ببندم با تمام کم و کاسی ها و انتخاب هایی که شاید پس فردا مغزم رو بخوره، ولی خب امیدوارانه به اندازه کافی ساختار خوبی طراحی کردم برای این سیستم که جواب خودش رو پس بده. اول به The Girl From Other Side اشاره میکنم. یک فضای بین سایه و نور. هر پنل شکننده است، هر سکوت سنگینه و هر تعامل وزن دنیایی رو که آروم در حال فروپاشی رو با خودش داره، چه دنیای بیرونی
چه دنیای درونی کرکترها. این داستان فرای چیزی درباره نور و سایه است، هیولا و انسان و این کانترست، درباره مرزها، ارتباط و غیر ممکن بودن رسیدن کامل به دیگریه. خوندن این اثر و قدم گذاشتن در دنیاش هم زیباست، هم نگران کننده، هم معصومیت درش وجود داره، هم خطر، مهربانی و غمی که اجتناب ناپذیره. داستانی فلسفی و شاعرانه از پذیرش درونی گرفته تا ضعف و ترس هایی که از خودمون داریم، از محافظت از خودمون گرفته تا صدمه زدن به خودمون و خودمون. زیاد میشه در رابطه با این نور، سایه، سلف و فلسفه اثر صحبت کرد، اما دیگه باید به یک اثر دیگه اشاره کرد، روی این پرونده رو بست. ویچهت اتلیه، یکی از زیباترین چیزهایی که خوندم. دنیایی که مستقیم از یک رویا کشیده شده. هر خط، هر سایه، هر درخششی همزمان جادو و هم طلسم خودش رو داره. این اثر شگفتی و دقتش رو به خوبی منتقل میکنه. نحوه برخورد نویسنده با یادگیری، کنجکاوی و پیامد دانش یا کلیت این اثر و اینکه یه حالت دیوار چهارمی هم داره، بر من جذابیت خیلی زیادی داره. زیر این زیبایی ظاهری تنش هم وجود داره و هر انتخاب و اتفاق مهمه. قدم گذاشتن به جاییه که با هر حسی که درش وجود داره نمیشه ازش جدا شد، حتی اگه شما رو ببله. تعادلی بین شگفتی و احتیاط و یادآوری این که هر چقدر بعضی چیزها زیبان اما هرگز بدون خطر نیستن. و بریم سراغ اون فرمت از honorable mention، ببینیم که چطور در میاد. امیدوارم که تایم این ویدیو و این پیسینگی که داره رو خراب نکنه. ببینیم چجوری در میاد. توجه کنید که honorable mention ها، نه اینکه راجع به دونه به دونشون صحبت کنم و شاید حتی تک کلمه. بهترین استاکر، واقعا کمدی اما ترسناک، واقعا you beautiful bastard. کودکی، علاقه، نمیدونم، حس میکنم شاید انگار اشتباهه که بخوام این مدلی راجع بهشون صحبت کنم و تو یک تک کلمه بهشون تعریفشون کنم، ولی خب با دوست ها. زیبایی موج آب، یک درس نیاز، دانشمند و اعتراض، resistance, my cup of tea, I mean it's guts، بارون، هاموجری، بازگشت، ایترنال، کودکی، I don't know، اون تجربه‌ای که داشتم با شخصی که بازی کردم یا حالا هرچی بوده رو نمیدونم چطور میتونم توی کلمه تعریف کنم، ولی روح، انجلیک، I don't know، ولی خب قابل تأمل و تفکر. حیف، you horny bastard. فالن، فانتزی، اینا رو هم دوباره میبینم ولی انگار از انجام دادن این بخش، از پیش بردن این پروسه، حتی گفتن این تک کلمه ها، این بخش معنیش رو حداقل برای من پیدا کرد. با یک کلمه تعریف کردن این چیزها انگار تو یک جعبه‌ای قرارشون میدم از خاطره و حس ها. و اصلا دلیلی که گوست رایدر رو دیدم، یاد یک بازه‌ای از خودم افتادم که چطور این اثر بر من یک جادوی عجیبی داشت و اینطورم که
این چیه؟ مثلا من رو با این فیلم فرستادن دنبال نخود سیاه، ولی هنوز دنبال نخود سیاه مون. ولی خب وجودیت و اجتناب ناپذیر، مغز، مواد، دارو، مایه های شیمیایی که در ما پخش میشن. I don't know. I don't have a word for this. کودکی، آرزو، حسرت، قصه، سختی، نمیدونم، صدای روح، نامه‌ای که معلوم نیست باید باز بشه یا که بسته بمونه. I don't know. That's it. اینا هم میتونن باشن، ولی خب اینطوری هم که دیگه حالا واقعا نیام دونه دونه چیز کنم. Honorable mentions و هنوز تعدادشون هم کم باشه، هرچند زیاد شد، ولی خب این بخش رو حالا گفتم اشکال نداره این مدلی باشه، چرا که نه. و این بود از سال 2025. سالی پر از تجربه، پر از آثار هنری که نه تنها سرگرم کننده بودن، بلکه من رو بعضن با خودم روبرو کردن. بعضی از اونها من رو شگفت زده کردن و بعضی به فکر فرو بردن و در کل به انواع و اقسام مختلف به چالش کشیدن تا بتونم با محدودیت‌های خودم روبرو بشم یا خودم رو بپذیرم و اتفاقاً ببینم که محدود نیستم. هر اثری که تجربه کردم فرقی نمی‌کرد کوچیک باشه یا که بزرگ، جدید باشه یا که قدیمی، خوب باشه یا که بد، بخشی از مسیر من بود و گذاشتن اتفاق افتادن، let it happen، در لحظه بودن، بدون قضاوت، بدون فشار و این حرفا. شاید برای خیلی عجیب باشه و این حرف قابل تأمل، قابل بحثه که چطور تجربه زیستی خودمون و خیلی چیزها رو از فیکشن یاد بگیریم. برای من خیلی جاها این شکلی بوده، خیلی از ایموشنال تریگر هام رو از این اثرها نیاز داشتم تا بتونم خودم رو خالی کنم یا حتی که از چیزی با معناتر، هنری، زندگی، روح پرشم. اما هرچی که بوده با هر چالشی این مسیر طی شده. دم شما هم گرم که امسال با من همراه بودید. همیشه سعی میکنم لابلای حرفام یه رفلکتی هم داشته باشم از شرایطی که ازش رد شدم و یک سری کلید واژه و چیزها رو تو متنم قرار بدم یا که مخفی کنم که شاید فقط خودم بفهمم و اوتیسم نمیدونم چی، ولی خب کرمشو دارم و لذت میبرم که این کارو میکنم و بعدن خودم هم حتی نمیفهمم. And you know what? I may not be Shakespeare and all, but I'm only human after all. و بعضی موقع از چیزی که نوشتم لذت میبرم، حتی ذوق میکنم. چیزی که درست کردم رو بعضی موقع خودم میبینم و حتی سرگرم میکنم خودم رو چون یادم میره که چی درست کردم یا چه حرفی زدم، چون نیازی ندارم حتما یادم بمونه که این حرف رو زدم اینو یادداشت کنم. بعضی موقع با اون ادیت ساده‌ای که خودم زدم مثلا اشک خودم رو در میارم و واقعا که شانس آوردم هستم. با تمامی بالا پایین ها، شک و تردیدها و همه چی، این مسیری که طی شده برای من ارزش داره و خوشحالم که به هر نحوی که هست اون رو با شما به اشتراک میذارم و بعضن با هم مسیر میشیم. درد، عشق و حسهای مختلفی رو از خودمون به اشتراک میذاریم و به زندگی و عشق ورزیدن ادامه میدیم. دم همتون گرم، بوس به همتون و امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. همین، چیز دیگه نمیمونه و شب و روزگار خوش.